بریم برای ویدیو خرید سیستم گیمینگ با بودجه 10 میلیون تومانی. رولش کن. وایسا سابسکرایب یادت نره. رولش کن. خب روبرایی دگرندوک هستم در خدمتتون. تو این اوضاع احوال جامعه ای بابا نگم براتون. تو این اوضاع احوال مارکت کامپیوتر ایران پیدا کردن یه سیستم گیمینگ مقرون به صرف و کارآمد خیلی سخت شده و من سعی کردم تا جایی که میشه دقیق عمل کنم و راهنمایی درست بهتون بدم. پس بریم اول یه سری نکته داشته باشیم، بعد بریم واسه سیستم پیشنهادی. اولین چیزی که باید تو خرید سیستم بررسی بشه انتظارات هستش. یعنی باید شما بررسی کنید ببینید از این سیستمی که میخواین بخرین چه انتظاراتی دارین، چه کارهایی براتون باید انجام بده و تا چند سال از اون سیستم میخواین استفاده کنین در اون کارا، در اون بازی‌ها. این خیلی نکته مهمیه. اول باید سطح انتظاراتتون رو مشخص کنید و ببینید چه سیستمی انتظاراتتون رو برآورده میکنه. برای انتظارات ما گیم‌های امسال رو واسه سیستم پیشنهادیمون در نظر گرفتیم. نکته دوم که خیلی مهمه و باید رعایت بشه در خصوص بودجه محدود، شما وقتی رضایت به حداقل ها داشته باشین تو این قضیه، توانایی و قابلیت سیستمتون رو میدونید و با محدودیتاش آشنایید، پس میتونید باهاش درست‌تر کار کنید و بهینه استفادهش کنید. مورد بعدی نحوه تهیه قطعات هستش. یعنی شما از کجا این قطعاتون رو بگیرید، این خیلی مهمه و کلی باعث بالا پایین شدن قیمتاتون میشه. من خودم اینجا 2 تا پیشنهاد دارم. یکی این که برین یکی رو پیدا کنین تو بازار محلتون، شهرتون که قیمتش مناسبه بین بقیه همکاراش و قطعاتش اورجینال و گارانتی داره، یا اینکه برین سراغ قطعات استوک و سالم و دست دوم. اینجا من بهتون فروشگاه اینترنتی لاین کامپیوتر قسمت دست دومش و ایسام معرفی میکنم. این اسپانسری نیست، فقط صرفا جهت معرفیه که میتونید چیزایی به درد بخوره توش پیدا کنید و قیمتاشون هم خیلی مناسبه. خب میدونم سریعتر میخوایم بریم سر سیستم پیشنهادی، واسه این وقتتون نمیگیرم. مورد آخر اینه که حتما قبل اینکه قطعی بخرین بنچمارک‌های اون قطعه رو چک کنین. کاری هم مثلا نداره، ماشاءالله آیت الله گوگل همه چیزو فراهم کرده. یه سرچ میزنید مثلا ایسوس 1080 تی آی بنچمارکس. خب اولین سایتایی که براتون باز شده میرید چک میکنید اون امتیازدهی‌ها و اون FPS هایی که مثلا همین 1080 تی میگیره تو بازی و این چیزا رو بهتون نشون میده. خیلی سایت‌های خوبی هستن در این رابطه. اینطوری با قابلیت و توانایی قطعتون بیشتر آشنا میشید و قبل خرید میتونید تصمیم درست‌تری بگیرید. سیستم پیشنهادی. خب بیایم فرض کنیم ما الان 10 میلیون تومان پول نقد داریم، باید بریم 7 تا قطعه اصلی کامپیوتر رو بخریم. کاری نداره، اول میریم سراغ مادربرد CPU. برای مادربرد من ایسوس پرایم A310 پلاس رو معرفی میکنم که مادربرد جمع و جوری 2.5 میلیون تومان قیمت داره و از سوکت 1151 پشتیبانی میکنه، M2 میخوره، USB 3.1 داره، واسه رمش هم 2666 ساپورت میکنه. چیز خوب جمع و جوری ردیفیه. این به نظرم اوکی. اگه بخواید مادربرد بگیرین حتما برین سراغ مادربرد ایسوس پرایم A310 پلاس. CPU برای CPU بهتون اینتل کرایتری 9120F رو معرفی میکنم که گزینه خوبیه. یه گزینه CPU ترای دیگه داریم که مدلش کرایتری 8120F هستش ترای که این هم قیمتش حدود 2 تومنه. 9120F قیمتش حدود 1.5 میلیون تومنه. حالا تفاوتشون چیه؟ قدرت پردازشی 8120F کاسه و 6 گیگاهرتز، قدرت پردازشی 9120F حدود 3.3 گیگاهرتز که من بهتون پیشنهاد میکنم واسه 3 گیگاهرتز نه این سراغ 8120F کا، چون 500 تومن گرونتره و با هزینه 1.5 میلیون تومن 9120F گزینه خیلی بهتریه. پس CPU مون انتخاب کردیم. CPU مون شد 9120F کرایتری و تا حالا 4 میلیون تومان هزینه کردیم. ایزی بیزی لیمون اسکویزی. حالا اگه نمیدونین ترای چیه، تو این CPU ها که نوشتن جلوشون ترای به معنی اینه که سبکتر، ظرفیتش پایین‌تره. یعنی CPU هایی که ترای هستن برای کارهای سبکتر طراحی شدن، برای کارهای ضعیف‌تر طراحی شدن. پس اینم معنی ترای. اگه خواستین بدونین بعدم براتون سوال جای ترای دیدین این اوکی دیگه. حالا بریم سراغ قطعه گرون قیمت بعدیمون که گرافیک هستش.
خب همین میدونیم که گرافیک قطعه خیلی مهمه واسه کسایی که میخوان گیم بزنن، مخصوصا قطعه کلیدی حساب میشه در اصل. من اینجا دو تا گرافیک براتون مشخص کردم واسه خرید که ارزش خرید دارن و کارایشون خوبه. که اولیش MSI Radeon RX 560 اوسی اورکلاک شده، یعنی 4 گیگ با قیمت 3,300,000 تومان و دومی ایسوس ROG Strix 1050 Ti 2 گیگابایت هستش که حدودا 3 میلیون تومان قیمتش. از این دو تا خودم میرم سراغ ایسوس ROG Strix چون فرکانس پردازشی گرافیکش بالاتره، ظرفیت حافظش بالاتره و پورت‌های بیشتری برای استفاده برای خروجی گرفتن بهتون ارائه میده. با این گرافیک اگه بخواید حساب کنین جمعاً میشه 7 میلیون تومان تا اینجا. ایزی مانی ایزی. 7 میلیون تومان بدید 3 تا قطعه بخریم زوره. قطعه بعدی که میخوایم بخریم رمه. قطعه بعدی مورد نظر ما رم هستش. همیشه برای رم تو بودجه محدود من یه پیشنهادی دارم، اینه که اگه شما میخواین 2 تا رم 4 گیگ بخرین که بشه 8 گیگ، برین یه دونه اسلات رم 8 گیگ بخرید. خب چون بعداً قاعدتاً این 8 گیگ براتون کم میاد، مخصوصا این دارم واسه کسایی که میگم مد نظرشون عدد 8. بازی‌های الان اکثرا با 16 گیگ کفایت میکنه براشون و 16 گیگ یه عدد مطلوبی برای حافظه رم. پس اگه خواستین 8 گیگ بخرین 2 تا 4 گیگ نخرین، حتما یه دونه 8 بخرین که بعدا خواستین ارتقا بدین یه دونه 8 دیگه بگین که کنارش بشه 16 گیگ و کارتون راه بندازین. برای رم من یه دونه رم ای دیتا 8 گیگ XPG فلیم که 2400 مگاهرتز باز داره و رم خوبیه، اوکیه. این 800 تومانه. یه رم دیگه هم هست کینگستونه، اونم 8 گیگ داره 2400، اون یه حدودش 700 تومن. هر دو تاش هم راحت میتونید پیدا کنید، اینا چیزایی که قابل خرید تو بازار. تا اینجا شد چقدر؟ 7 میلیون و 700. خب الان چی میخوایم بخریم؟ الان میخوایم هارد بخریم. هارد وحشتناک قیمتاش رفته بود. من اون زمانی که میخواستم مثلا هارد بخرم خودم 1 ترابایتش مثلا بود چقدر؟ 200 تومن. 1 ترابایت هارد 7200، یه چیزی حدودش 2 سال پیش 3 سال پیش 200,000 تومن. الان همون اگه بخواین بخرین شما و یه چیزی حدودش 800,000 تومن تا 900,000 تومن پول بدید 1 ترابایت هارد. برای هاردم بهتون پیشنهاد میکنم که برین سراغ وسترن دیجیتال بلو آبیش که 7200 RPM داره و 1 ترابایت حدود 700 تومن، 800 تا 900 تومن شاید، نمیدونم، شاید بره بالاتر. اینم از هارد. پاورم اگه بخوایم یه چیز مغروم به صرفه بگیریم، یه چیزی که قیمتش پایین باشه و کار شما رو راه بندازه، این سیستمی که داریم می‌بندیم جواب بده درست حسابی، بریم سراغ گیرین GP430A مدل اکوش که قیمتش حدود 500 تومنه و جواب میده واسه این سیستمی که داریم می‌بندیم، جواب میده، اوکیه. تا اینجا شد فکر کنم 9 میلیون تومن، اگه درست حساب کنم تا اینجا شد 9 میلیون. حالا شما با 1 تومن باقی مونده 2 راه دارید که این دو راه الان بهتون میگم. این که 1 تومنش رو بدین یه کیس خوشگل بخرین مثل کیس مسترتک مانترا مثل حدود 1 تومنه، یا مثل سایکلوپس بلک میت تابرش رو فکر کنم اون هم یه چیزی حدودش 1 تومنه. کیس های قشنگی هن، چیز تاپی نیستن، از اون RGB خوشگل نیستن، ولی چیزای قشنگی هن. میتونید یه کار دیگه کنید، به جای اینکه یه کیس بخرین 1 تومن، یه کیس بخرین 500,000 تومن، 500,000 تومن دیگه رو بدین یه هارد SSD 128 گیگ یا 120 گیگ ای دیتا بخرین که سرعتش خیلی بالاست، باعث میشه که سرعت سیستمتون افزایش پیدا کنه به طرز خیلی قابل چشمگیری و اینکه پیشنهاد بهتری از نظر عمل کرد و ویندوزتون رو روش نصب میکنین. 128 گیگ فضای کافی داره واسه این. 500 تومن دیگه هم برین میگم کیس بخرین. این خیلی به نظر من راه حل منطقی تریه تا بخواید برین 1 تومن کیس بخرید یا حالا 1 خورده کیس بخرید. تا اینجا کار ما شد 10 تومن. حالا میپرسین این سیستم جواب میده، FPSش خوبه، اوکیه، نمیدونم بازی جدید رو ساپورت میکنه؟ بعد بگم بهتون آره بازی جدید رو ساپورت میکنه، ولی نه روهای اند گرافیکش، رو حالت اند گرافیکش ساپورت نمیکنه 100%، اینی کم میاره چون این سیستم بسیار سیستم میدرنجه، یعنی متوسط به پایینه. بازی‌های مثل رینبو سیکس،
PUBG، فورتنایت، والورانت اینا رو بالای 60 FPS بهتون میده. مطمئن باشین، راحت باشین، روون میتونین بازی کنین. اوکی. و تا 1-2 سال هم شاید جوابتون رو بده، یعنی اگه آپدیت های خیلی خفن به بازی اضافه نشه تا 1-2 سال جوابتون رو میده. دیگه به پایان آمد این دفتر. حکایت همچنان باقی است. رویالز و رفقای مشتی خودم واقعا به حمایتتون تو یوتیوب احتیاج دارم و ممنون میشم که منو سابسکرایب کنید و ویدیوها رو لایک کنید و اگه نظری، انتقادی، پیشنهادی چیزی داشتین حتما کامنت بذارین برام و اینکه قربون تک تکتون بشم دیگه. دوستون دارم خیلی زیاد. تا ویدیو بعدی که میریم سراغ کیسای خفن‌تر و جدیدتر و قدیمی‌تر یا قوی‌تر میبینم تو قربون تک تکتون.